امشب در 24 واکنش‌ها به یورش FBI به اقامتگاه دونالد ترامپ. حامیان ترامپ میگن بدعتی خطرناک و سوء استفاده سیاسی از پلیس. آیا این پایان زندگی سیاسی اوست یا محبوبیت بیشتر؟ میرحسین موسوی به احتمال جانشینی فرزندان خامنه‌ای و موروثی شدن رهبری در جمهوری اسلامی هشدار داد. منتقد محصور خامنه‌ای اما هنوز ستایشگر خمینیه. و پرتاب ماهواره روسی با نام ایرانی. ماهواره خیام روزی 4 بار از مراکز حساس کشورهای منطقه تصویربرداری میکنه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. یورش FBI به امارت دونالد ترامپ در پالم بیچ فلوریدا موجی از واکنش‌ها رو به همراه داشته. دیشب FBI در آنچه به نظر جستجو برای پیدا کردن اسناد و مدارک طبقه بندی شده‌ای که احتمالاً دونالد ترامپ از کاخ سفید به اقامتگاه مارلاگو آورده بود، به این امارت یورش برد. کوین مکارتی، رهبر اقلیت مجلس نمایندگان، گفته در صورتی که جمهوری‌خواهان سال آینده قدرت رو به دست بگیرن، وزارت دادگستری رو برای این کار بازخواست میکنن. نماینده جمهوریخواه ارشد کمیته اطلاعات مجلس نمایندگان آمریکا هم مایکل ترنر گفته این اقدام در تاریخ آمریکا بی سابقه بوده و FBI باید در مورد تفتیش اقامتگاه ترامپ توضیحاتی فوری به اعضای این کمیته بده. پیشتر هم اداره بایگانی و سوابق ملی آمریکا چندین جعبه از مدارک محرمانه کاخ سفید رو از یکی از امارت‌های ترامپ خارج کرده بودند. آرش علی خبرنگار ما از کنگره با ماست. آرش، چنین اقدامی از سوی پلیس فدرال آمریکا FBI بی سابقه است؟ اگه کم سابقه نباشه، اونجا در کنگره جمهوری‌خواها به خصوص چه واکنش‌هایی دارن نشون میدن؟ بخشش شما خوندی صحبت آقای کوین مکارتی، رئیس اقلیت مجلس نمایندگان آمریکا، از نمایندگان معروف حزب جمهوری‌خواه و از متحدین آقای ترامپ که گفته بازخواست خواهد کرد اگر جمهوری‌خواهان بتونند در انتخابات میان دوره‌ای پیش رو دوباره اکثریت رو در مجلس نمایندگان به دست بگیرن. اون وقت قدرت اینو خواهند داشت که کمیته تعیین کنن و اون وقت آدمای مختلفی بیارن. همین سیستمی که الان دموکرات‌ها در مورد آقای ترامپ در کمیته 6 ژانویه انجام میدن. داستان این است که جمهوری‌خواهان میپرسند که چرا باید الان FBI 30 تا مأمور خودش رو ناگهان بفرسته به مقر دونالد ترامپ برای اینکه بخوان اونجا رو تفتیش کنن. خود آقای ترامپ میگه حتی صندوق رمز یا گاف صندوق ایشون رو هم شکستند. بعضی از این مدارکی بوده است که طبقه بندی شده است، ولی مثلا نامه‌هایی بوده که بین او و کیم جونگ اون رد و بدل شده. مدارکی از دید جمهوری خواهان مدارکی نبوده که الان حساسیت خیلی زیاد سیاسی داشته باشه یا اطلاعاتی داشته باشه و از قبل هم ما میدونستیم که بعضی از مدارک رو دونالد ترامپ برده به محل زندگی خودش. چرا الان انتخاب شده برای اینکه بخواد به خونه ایشون حمله بشه؟ جمهوری خواهان میپرسن اگر قرار بوده که FBI حمله کنه و تفتیش کنه اون محله، به این معنی خواهد بود که حداقل یک قاضی رفته و مجوز اون رو صادر کرده. کدوم قاضی مجوز داره و بر اساس چه مدارکی؟ چون باید FBI اول یک ثابت کنه که اونجا حتما مدرک جرم پیدا میکنه که میخواد بره بگرده و دو احتمال اینکه اون طرفی که مظنون هست بخواد فرار کنه که فعلا از لحاظ جمهوری خواهان هر دو تا اینها مردود هست. اما من با دموکرات ها هم سعی کردم صحبت کنم. در بخشی از امروز که در ساختمان کنگره بودم با سناتور کانتوئل از ایالت واشنگتن سعی کردم در این باره صحبت کنم. ایشون دموکرات هست، اصولا از افرادی که از دونالد ترامپ گاه و بیگاه انتقاد میکنه. وقتی از خانم کانتوئل خواستم راجع به حمله FBI به خانه دونالد ترامپ سوال کنم، ایشون تفره رفت از پاسخ دادن و بهانه‌ش هم این بود که گفت از صبح کاخ سفید بوده پیش رئیس جمهور و در حال این بوده که بخواد در واقع یکی از قوانین جدیدی که در آمریکا داره تصویب میشه رو دنبال کنه و بنابراین اطلاعات کافی نداره در این زمینه. ممنونم از تو. آرش علی خبرنگار ما از کنگره آمریکا. بسیاری از حامیان دونالد ترامپ باور دارند که یورش FBI انگیزه‌های سیاسی داره و این اقدام رو کاملا غیر قابل قبول میدونن. از دیشب عده‌ای از طرفداران ترامپ در اعتراض به اقدام FBI مقابل خونه او در فلوریدا جمع شدند. دولت بایدن و دموکرات‌ها دارن FBI رو مسلح میکنن. این کار باید متوقف بشه. وظیفه FBI این نیست که به یه رئیس جمهور حمله کنه. هیچ وقت همچین اتفاقی نیفتاده. اونها از ترامپ میترسن چون میدونن اگر دوباره نامزد بشه حتما برنده میشه. دادستانی نیویورک هم چند سالیه درباره وضعیت مالیاتی املاک دونالد ترامپ در این ایالت تحقیق میکنه و
پرونده‌ای در این باره تشکیل داده. حدود 8 ماه پیش ایوانکا و دونالد جونیور فرزندان دونالد ترامپ هم برای ارائه توضیحات به دادگاه احضار شدند. آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از لندن با ماست. آقای آرامش، بی سابقه است که رئیس جمهوری سابق آمریکا چنین یورشی به خونش برده بشه و اسناد و مدارک رو ببرن. از نظر سیاسی بسیاری از طرفداران آقای ترامپ میگن که این سوء استفاده از قدرت FBI هست برای دستاویزهای سیاسی. خب من بحث شاید بحث تاریخی باشه، بحث حقوقی باشه و بخش سیاسی. اول بخش لغویشو شروع کنیم. یورشی در کار نیست. وزارت دادگستری ایالات متحده شما موقعی که میگین یورش یا حجمه یا حمله که کذب محض منظور شما نیست، کلا این واژه‌ای که داره استفاده میشه. FBI که مأمور اجرای این حکم هست با مأموران سیکرت سرویس که محافظین آقای ترامپ هستن هماهنگی کرده بودن بدون هیچ کسی حمله‌ای بکنه یا اسلحه کشیده بشه. به صورت خیلی مسالمت‌آمیز با همکاری اونها وارد شدن. نه کسی هل داده شده، نه کسی سرش داد زده شده. یعنی یورش و حجم نیست. این میخوام فقط از لحاظ لغوی بحث رو اینجا کاملا روشن بکنم. مسئله سرچ وارنت یا حکم تفتیش. حکم تفتیش گرفتن از قاضی فدرال، اونها که در امر کار هستن میدونن کار به این راحتی نیست. به شما میگم چه کاری باید بکنید که حکم تفتیش بگیرید. اول اینکه اینجا ما وزارت اطلاعات یا اطلاعات سپاه نمیگیم که همینجوری یورش میبرن به خونه مردم. شما برای تفتیش مکان و منزل و مسکن کسی نیاز به حکم قضایی دارید، مگر اینکه طرف دارد فرار میکند جلوی شما برد خانه او و اون موقع شما دنبال. ولی آقای آرامش یک مرحله قبلی هم هست، به قول آمریکا اینجا سپینا یا میتونن احضاریه بخوان از آقای ترامپ که مدارک رو بده، ولی رفتن به خونه‌اش. این در گزارش هم اشتباهی که گفتن من الان براتون تصحیح میکنم که چرا ایشانو احضار نکرد. موقعی که شما میرید پیش قاضی فدرال، دادستان فدرال یا مأمور FBI باید بگوید که یکم دقیقاً دنبال چه چیزی در کجای خانه هستن. نمیتونه بگه کل خانه، باید بگه دقیقاً کجای خانه. دوم باید بگه چه چیزی در خانه. سوم باید ذکر بکند با جزئیات که اگر چیزی رو پیدا کردن اون شواهدی است برای شکستن دقیقاً کدوم قانون فدرال. حالا قاضی فدرالی که به این راحتی حکم تفتیش نمیده، ببینید چقدر باید دیگر مته به خشخاش بگذارد و دیگر جزئیات رو نگاه بکنه که حکم تفتیش خونه رئیس جمهور سابق رو بده. نکته دوم، دلیلی که وزارت دادگستری، دلیلی که قاضی فدرال، دلیلی که رئیس FBI که خودش منسوب آقای ترامپ، آقای کریستوفر ری، یک جمهوری‌خواه تمام عمرش جمهوری‌خواه بوده و خود آقای ترامپ رو منسوب کرده، این کار کردن این بود که بیم بر این داشتن که آقای ترامپ می‌خواهد به قریب الوقوع خودش یا دستن در کارش مدارک و اسنادی که اونجا مخفیانه یا سرقت پیدا داده شده یا اونجا نگه داشته میشن نابود بکنن. اینطور نیست، بله، وگرنه میتونستن استحضاری و سپینا بکنن، ولی میترسیدن که این کار رو بکنن ایشون دقیقاً بدون دنبال کدوم مدارک هستن و اون رو نابود بکنه. نکته آخر، من حالا اینها رو گفتم در مورد مسئله قانونیش. این قضیه بی سابقه است. الان وزارت دادگستری به مردم بدهکاره. به بدهکار اینه که شما که با رئیس جمهور این کار کردید، هر چه سریعتر نه دادستان فدرال، نه قاضی فدرال، بلکه رئیس قوه قضاییه، وزیر دادگستری، مدعی العموم آقای مریک گارلند باید یک کنفرانس خبری بگذاره و قشنگ توضیح بده که دقیقاً چی بوده. آیا این برای فقط بازگرداندن بعضی اسناد طبقه بندی شده با آرشیو ملی بوده یا اینکه نه واقعاً یک جرم بسیار گسترده‌تر و بزرگتری داشته انجام داده می‌شده؟ اگر و به احتمال زیاد اینطور بوده، چون به نظر من قمار سیاسی عجیب و غریب احمقانه است که فقط به خاطر بازگرداندن یک سری اسناد شما بیاد یک همچین کاری بکنه، یک آتش سیاسی بزرگی با آقای ترامپ بدید. پس چند تا نکته رو ما اینجا به قول معروف تبیین کردیم. یکم یورشی نبوده، خیلی مسالمت آمیز بوده. دوم، قانون اینجا حکم فرماست، قانون رفتن پیش قاضی فدرال. نکته سوم که رفتن پیش قاضی فدرال، شواهد و مدارک رو با جزئیات بهش گفتن و این امضا کرده. خود وزیر دادگستری و رئیس FBI که منسوب آقای ترامپ بوده این رو نظارت کرده. نکته آخر، آقای ترامپ این احضاریه رو داره، این حکم جلب رو داره، ولی نمیاد اینو انتشار بده. الان آقای ترامپ و اگر ما اینو بتونه منتشرش بکنه، چون شما موقعی حکم جلب میگیرید یا حکم تفتیش میگیرید آندر سیل هست، مخفیانه است، سری است، ولی خود ساسپکت یا مظنون حق این رو داره که انتشار بده. این رو بیاد انتشار بدیم دقیقاً چه بوده در این که دنبالش بودن و دقیقاً چه بوده که رفتن دنبال صندوق ترامپ، رفتن دنبال منزل ترامپ. ولی خب استفاده سیاسی میکنه. با امیدوارم که وزیر دادگستری همونطور که عرض کردم هر چه زودتر بیاد یک کنفرانس خبری بگذارد
و اینو کاملا به قول معروف اذهان عمومی رو شفاف بکنه، وگرنه نه تنها اشتباه بزرگی به حساب میشه، بلکه دقیقاً همون کاری میشه که آقای کمی کرد با خانم کلینتون سال 2016 اومد گفتش که میخوایم کامپیوتر ایشون رو دوباره سرچ بکنیم فلان بکنیم، که بزرگترین توانی بود که داد به ترامپ و ترامپ انتخابات رو عملاً رأی‌های زیادی رو به خاطر اون قضیه آورد. اگر این کار الان کردن بدون شواهد مدارک، یا اگر کردن و هنوز نمیخوان توضیح بدن، دارن عملاً آتش بزرگ سیاسی میدن به آقای ترامپ. ولی میگم بحث حقوقیش با بحث سیاسیش جداست. من سر قضیه حقوقیش اینجا به نظر من مشکل خاصی نداره. مکانیزم حقوقیش رو متوجه هستم آقای آرامش و شکی هم ندارم کسی در مورد مستقل بودن قوه قضاییه ایالات متحده آمریکا اینجا سوال مطرح نمیکنه و مطمئنم اون قاضی فدرالی هم که بالاخره این اجازه وارسی رو به ماموران فدرال داده شواهدی دیده که همچین حکمی رو صادر کرد. اما سوال من از شما این هستش که خود وزیر دادگستری که یک موقعیت کم و بیش سیاسی هسته که بالاخره رئیس جمهور اون رو منصوب میکنه، آیا کسی پایین‌تر از اون همچین تصمیمی گرفته یا خود وزیر دادگستری هستش که چنین وارسی رو دستورش رو داده؟ خیلی البته وارسی دستورش ایشون نداده، دستورش رو قاضی فدرال داده، ولی درخواستش رو یک دادستان داده یا درخواستش رو FBI داده به درخواست یک دادستان فدرال. من بعید میدونم که حتی اگر آقای مریک گارلند وزیر دادگستری، حالا هرچند که وزیر دادگستری در آمریکا هم پست مستقل هست هم پست منصوب، مقدار اینجا توی اون محل خاکستری میفته مدعی العموم در آمریکا، اما بعید میدونم که شخص وزیر دادگستری و شخص رئیس FBI موقعی که میخوان برن دنبال یک همچین شخص بسیار مهمی شخصا بر این قضیه نظارت نکرده باشن و چراغ سبز داده باشن. من خیلی بعید خواهد بود. این آقای مریک گارلند وزیر دادستان، حالا میخواد دادستان نیویورک بوده یا دادستان فدرال جای دیگه بوده، ولی از قاضی در اون منطقه استحقاقی قضایی منطقه جنوب فلوریدا Southern District of Florida، از یک قاضی فدرال یا یک قاضی مجستریت فدرال، فرقش هم حالا خیلی مهم نیست اینجا، همچین حکمی رو گرفتن. این حکم رو اما درخواستش به خاطر بار سیاسی که داره بدون شک آقای کریستوفر ری که رئیس FBI هست و منصوب خود آقای ترامپ بوده و آقای مریک گارلند که وزیر دادگستری است و منصوب آقای بایدن بوده، خیلی بعید میدونم که این دو هر دو عملاً چراغ سبز یا به قول معروف کاملا مستقیم یا غیر مستقیم رو نداده باشن، که به نظر من مستقیم بوده. یعنی غیر ممکنه که همچین کاری رو بدون اجازه اینها داده باشن. ممنونم از شما آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از لندن با ما. میرحسین موسوی درباره موروثی شدن رهبری در حکومت جمهوری اسلامی هشدار داده. آقای موسوی در متنی که در وبسایت کلمه منتشر شده در مورد احتمال جانشینی فرزندان خامنه‌ای نوشته نزدیک به 13 سالی که اخبار این توطئه شنیده میشه. اگه به راستی در پی آن نیستند چرا یک بار هم چنین نیتی رو تکذیب نمی‌کنند؟ او روح الله خمینی رو امام و جان بیدار خطاب کرده و پرسیده که اگر امروز خمینی حضور داشت چه واکنشی نشون میداد. موسوی گفته روح الله خمینی احتمالاً میگفت غلط میکنن ملتی رو به قهقرا برگردونن. موسوی در بخش دیگری از این متن در مورد مداخله ایران در سوریه و سایر کشورهای منطقه به شدت انتقاد کرده. او بدون اینکه از حسین همدانی فرمانده کشته شده سپاه در سوریه مستقیما نامی ببره، او رو سردار بی افتخاری خونده که به سزای جنایاتش در سرکوب مردم معترض در غربت جانش به دست مستبدی دیگر گرفته شد. حسین همدانی در عاشورای 1388 در سرکوب گسترده معترضان نقش داشت. همدانی در سال 1394 در حلب سوریه کشته شد. علیرضا نامور حقیقی تحلیلگر سیاسی از تورنتو و مجید محمدی جامعه شناس و تحلیلگر سیاسی از نیویورک با ماست. آقای نامور حقیقی، چیزی که برای من جلب توجه کرد این هست که نگرانی آقای موسوی به نظر در مورد موروثی شدن رهبری در ایران هست، ولی در مورد خود ولایت فقیه، در مورد خود اینکه یک نفر تمام امور سیاسی کشور رو در دست داره، به نظر نمیاد خیلی نگران باشه. با سلام خدمت شما و بینندگان عزیز. به هر حال آقای مهندس موسوی هرچند بعد از سال 88 مرزبندی هایی کرده با نحوه حکمرانی و نحوه تعامل حکومت با شهروندان و به خصوص بیانیه 98ش که مشروعیت کلی حکومت رو زیر علامت سوال برد، اما هنوز یک مجموعه ای که نظرگاهاشو مشخصا در مورد مسئله ولایت فقیه، مسئله راهبردهای حکومت در حوزه سیاست‌های منطقه‌ای و مسئله راهبردهای حکومت در مورد مسائل هسته‌ای که این تحولات درش منعکس باشه منتشر نکرده. طبیعتاً همونجوری که شما گفتید ساختاری که به هر حال شکل گرفته، جدا از این که فرد کی باشه، به هر حال
یک امکانات و یک قدرت‌هایی رو به فرد میبخشه که میتونه مجموعه اقدامات انجام بده که خب فاصله داره با اون چیزایی که به قول خود آقای مهندس موسوی ارزش‌های انقلاب بوده. به هر حال اول انقلاب چون فضای انقلابی بود و آیت الله خمینی سیطره داشت بر اون فضا، خیلی در مورد کارکرد، مسئولیت‌ها، اختیارات بحث ولایت فقیه جامعه انقدر وارد گفتگو نشد. اما واقعیت این است که نه هم چینش مجلس خبرگان که اصلا نه زن توشه، نه افراد غیر علما توشن و نه حتی این مجلس آیین‌نامه عزل رهبری رو هنوز با اینکه جزء وظایفش هست تنظیم نکرده. خب سوالم همین است، به نظر میاد آقای موسوی عبور کرده باشه از این موضوع، یعنی نه تنها سکوت نمیکنه، حتی بارها دیدید دیگه میگه که دوران طلایی ما، یعنی چطور واقعا میشه یک نفر به ارزش‌های دموکراتیک معتقد باشه و بگه مثلا خمینی خوب بود ولی خامنه‌ای بد هست؟ به هر حال آقای موسوی چون خودش رو به ارزش‌های انقلاب معتقده و خودش رو نخست وزیر دوره آیت الله خمینی میدونه، ممکنه نقدهایی داشته باشه با آیت الله خمینی، ولی در مجموع من فکر میکنم حداقل در ظاهر میراث سیاسی آیت الله خمینی رو نقد نکرده و معتقد به هر حال تفاوت‌های میان رویکرد تفاوت شخصیتی رو بیشتر بحث میکنه و کمتر مسئله فرد رو ساختار مطرح میکنه. یه نکتهش در همین زمینه اینه که آقای خمینی اصلا دنبال جانشین نبود، یعنی براش مسئله نبود، برخلاف آیت الله خامنه ای که تشکیلات داره، نهاد رهبری ساخته. این نهاد آقای خمینی یه دفتری داشت 20 نفر و اصلا دنبال مسئله جانشینی به عنوان دغدغه ذهنیش نبود و آقای موسوی من فکر میکنم از این زاویه سعی کرده نقد کنه وضعیت رو. آقای محمدی شما چطور میبینید نقد آقای موسوی رو در حالی که به نظر نمیاد در مورد خیلی از ساختارهای غیر دموکراتیک جمهوری اسلامی ایران خیلی نظر روشنی داشته باشه؟ ببینید، در همین یادداشتی که آقای موسوی بر ترجمه عربی اعلامیه‌های دوران جنبش سبز نوشتند، در همین هم تناقض‌های کاملا آشکاری وجود داره. آقای موسوی در همین یادداشتشون از آقای خمینی نقل قول میکنه و او رو ستایش میکنه، در حالی که منتقد آقای خامنه‌ای هست. من فکر میکنم این بیشتر مسئله شخصی است، مسئله اصولی نیست. آقای موسوی با چارچوب‌های نظام جمهوری اسلامی هیچ مشکلی نداره، با ولایت فقیه. حتی اگر آقای خمینی کسی رو منسوب کرده بود، در اون شرایط هم من فکر نمی‌کنم که آقای موسوی نظر آقای خمینی رو مورد چالش قرار میداد. در مورد جانشینی هم آقای خمینی با برکناری آقای منتظری عملاً در مسئله جانشینی دخالت کردن. اینطور نیست که آقای خمینی براش مسئله‌ای نبود که بعد از او چه کسی جای او بنشیند. مسئله جانشینی در جمهوری اسلامی مسئله کلیدی هست. یک کشوری رو اینها در اختیار گرفتند. الان بالاخص در دوره آقای خامنه‌ای امپراتوری‌های بزرگ مالی هست، منافع اقتصادی هست، بحث امپریالیسم شیعی هست در دنیا، بحث مدیریت جهانی هست. اینها مسئله جانشینی رو واگذار نمی‌کنن به دست حوادث، براش تصمیم میگیرن، گروه‌های روش فکر میکنن. البته خب ما نمیدونیم که واقعا در درون بیت رهبری یا روابطی که بیت داره با سپاه، با نهادهای امنیتی، چون اونها هستن که تعیین کننده رهبر آینده خواهند بود. و صبح روز که آقای خامنه‌ای سرش رو به زمین بگذاره، با چند تا تلفن مجلس خبرگان همون نظری رو خواهد داد که از در واقع اندرکنش بیت و سپاه و نهادهای امنیتی بیرون خواهد اومد. آقای موسوی اینها رو کاری نداره، بیشتر مسئلهش مسائل مربوط به خودش هست. در مورد سیاست خارجی جمهوری اسلامی هم متاسفانه آقای موسوی فراموش میکنه که در دوره خود ایشون بود که یک هواپیما با بمب به عربستان سعودی فرستاده شد. یعنی کارهایی که جمهوری اسلامی در سالهای اخیر کرده دنباله فعالیت‌هایی است که در دوره آقای خمینی هم انجام می‌شده. یعنی اینها یک نوع پیوستگی درش وجود داره. آقای موسوی دلش نمیخواد مسائل دوره رهبری آقای خمینی رو ببینه، چون ارادت شخصی به ایشون داشته، نخست وزیر مورد علاقه ایشون بوده. اما در دوره آقای خامنه‌ای خب این فاصله همیشه از دوره رئیس ریاست جمهوری آقای خامنه‌ای وجود داشته به آقای موسوی، همچنان هم این فاصله وجود داره.
آقای نامور حقیقی، بالاخره آقای موسوی متوجه هستم که یک هزینه سیاسی سنگینی بعد از انتخابات 88 داده، در حصر خانگی بوده، اما به نظر شما تا موقعی که به روشنی در مورد پیشینه خودش، در مورد پیشینه نظام جمهوری اسلامی، در مورد قتل‌هایی که بعد از انقلاب توسط همین آیت الله خمینی صورت گرفت، تا در مورد اینها صحبت نکنه، آیا به نظر شما واقعا میشه اون رو به عنوان یک منتقد جدی بخش قابل توجهی از جامعه بپذیرن؟ ببینید صرف نظر که ما چی فکر میکنیم، به نظر من آقای مهندس موسوی در گروه‌های اجتماعی متفاوتی نفوذ داره. مسئله جنبش سبز به هر حال یک خاطره جمعی ایجاد کرده و به هر حال ایستادگی و کوتاه نیامدنش در طول این مدت هم به موقعیت اجتماعیش افزوده. اینی که حالا در مورد همه مسائل مرزبندی نکرده، حتما در یک گفتگوهای جدی میتونه نقطه ضعف شامل بشه، ولی همه کنشگران سیاسی ایران ببخشید حالا مرزبندی هم نکرده باشه، باز یک ابهامی باقی میذاره. به نظر میاد که مرزبندی کرده، یعنی میگه که دوران امام دوران خوبی بوده. بله، اینی که در مورد حتی در 88 هم که برای مورد اقبال واقع شد همین مسائل وجود داشت، ولی از لحاظ اجتماعی من فکر میکنم که به هر حال همه گروه‌های اجتماعی، همه گرایشات مختلف، هر کسی رو به عنوان یک به قول من رول مدلی که فکر میکنن باهاش میشه رو به جلو حرکت کرد نگاه میکنن. آقای موسوی هم این اقبال داره. من فکر کنم ایشون طرح مسئله کرده برای که آیت الله خامنه‌ای رو به واکنش واداره. به هر حال صحبت‌های ایشون یه موج‌های خاص خودش رو داره. این یه نکته دوم این است که باید جانشینی به عنوان یه مسئله برای آینده ایران خیلی مهمه و اون چیزی که اهمیت داره اینه که نهاد رهبری هست که اداره خواهد کرد. همونجوری که آقای محمد اشاره کردن، برای اینی که بیانیه گام دوم محقق بشه، برای اینکه دستاوردها تداوم پیدا کنه، اون نهاده که این کار رو ادامه میده. طبیعتاً وقت ممکنه فرمش اینی که فردی باشه، شورایی باشه، ترکیبی باشه، همه اینا متناسب با شرایط و تحولات و اینا ممکنه تغییر کنه. بنابراین از این زاویه مهمه. دوم این که از لحاظ این موضوعی که گرفته، بحث اینه که فرزند آیت الله خامنه‌ای حداقل به عنوان رجل سیاسی شناخته نمیشه، چون حتما مدیریت میکنه، توی خواص شناخته شده است، ولی اون چیزی که تو قانون اساسی هست، رجل سیاسی باید بیاد حرف بزنه، موضع بگیره. مثلا سید احمد خمینی هم خودش دنبال این بود که خودش رهبر بشه، ولی خب رئیس دفتر بود، هر روز سخنرانی میکرد، موضع میگرفت. و دومی که دروس فقهی ایشون هم منتشر نمیشه، یعنی اجازه انتشار داده نشده. بنابراین هرچند که اجازه اجتهاد داره و درس خارج میده، ولی برخلاف مجتهدین دیگه دروس خارج ایشون پخش نمیشه، یعنی ضبط نمیشه. بنابراین اگر بخوان به اون پروژه برن، یا ایشون بایستی بیاد یه تو مجلس خبرگان خودشو به رأی بذاره، یا اینکه سمتی بگیره و صحبت بکنه، چون هم باید رجل سیاسی باشه، هم حوزه تایید کنه، همین که تو حوزه عمومی هم به هر حال مسئله بایستی مورد قبول واقع بشه، وگرنه همه کاری میشه هر کاری انجام داد، ولی طبیعتاً ریزش و هزینه‌اش خیلی زیاد خواهد. آقای محمدی، آقای نامور حقیقی اشاره کردن که آقای موسوی اقبال داشتن، حداقل در خیابان میشد دید در سال 88 که بالاخره بخش قابل توجهی از مردم به ایشون اقبال نشون دادن. حالا که امکان نظرسنجی‌های مستقل در ایران وجود نداره، از این منظر که شما جامعه شناس هستید میپرسم ازتون، به نظرتون بعد از این همه سالها هنوز هم اقبالی به او وجود داره یا عبور کردن بسیاری از منتقدان و کسانی که دنبال تغییر در جمهوری اسلامی هستن از کسی مثل او؟ من فکر نمی کنم که آقای موسوی یا آقای کروبی، خانم رهنورد، اینها اقبالی رو که در سال 88 داشتن امروز هم همون اقبال رو داشته باشن، چون جامعه کاملا تغییر کرده. ببینید بحث اصلاح طلبی و جنبش اصلاح طلبی است. جمهوری اسلامی بالاخص در 15 سال گذشته نشون داده که امکان اصلاح در این نظام وجود نداره. ما دیگه حرکتی که چارچوب‌های اصلاح طلبانه داشته باشه، این گونه حرکت‌ها رو نمی‌بینیم. اصلاح طلبان در دوره آقای روحانی کاملا خودشون رو به جریانی که اعتدال نامیده میشد و اثری اصلا بویی از اصلاح طلبی نداشت، خودشون رو در چارچوب اون قالب قرار دادن که در حکومت باشن. بعد از آقای روحانی هم به نظر من جریان اصلاح طلبی در ایران مرده هست. فقط یکی دو تا روزنامه و نشریه دارن، یادداشت‌هایی رو افرادی می‌نویسن مثل آقای عبدی یا آقای زیبا کلام. اینها هستن که
در واقع چیز هستن، نماد جریان اصلاح طلبی هستن. اینا هم نه قدرتی دارن نه نفوذ اجتماعی خاصی دارن. حواستون باشه که این روزنامه‌هایی که آقای عبدی، آقای زیبا کلام یا امثال اونها درشون یادداشت می‌نویسن، اینا تیراژشون در حدود 3 تا 5000 نسخه هست. نفوذ اجتماعی چندانی جریان اصلاح طلبی نداره. ریش که نداره آقای محمدی. مسائل جامعه ایران امروز مسائلی که اصلاح طلبان در اون دوره مطرح می‌کردن نیست. امروز مسائل جامعه ایران عمدتاً مسائل معیشتی است، آزادی‌های فردی است. در هر دو حوزه اصلاح طلبان هیچ حرفی امروز برای گفتن ندارند. ممنونم از شما. مجید محمدی، جامعه شناس و تحلیلگر سیاسی از نیویورک، و علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا. روسیه ماهواره خیام رو از پایگاه فضایی بایکنور قزاقستان به فضا پرتاب کرده. قراره این ماهواره هر 6 ساعت یک بار از فراز کشورهای خاورمیانه عبور کنه. مقامات ایرانی گفتن حدود 4 ماه طول میکشه تا ماهواره خیام کاملا فعال بشه. منابع غربی اما میگن قراره از همون ماه اول روسیه از این ماهواره برای کمک به تامین اهدافش در اوکراین استفاده کنه. به گفته واشنگتن پست، نظارت و تصویربرداری از تأسیسات نظامی اسرائیل، پالایشگاه‌های نفت منطقه و زیرساخت‌های حیاتی کشورهای حوزه خلیج فارس از جمله مأموریت‌های مورد نظر ایران از این ماهواره است. ناسا گفته این ماهواره احتمالاً نسخه اصلاح شده ماهواره آلفا ES ساخت روسیه است. مهدی سارمی فر، روزنامه‌نگار علم و تکنولوژی از کانادا با ماست. آقای سارمی فر، بسیاری از کشورهای جهان در همین منطقه مثل امارات متحده عربی بارها استفاده کردن از موشک‌های ساخت آمریکا، ساخت ژاپن و ساخت روسیه، همین پایگاه فضایی بایکنور در قزاقستان، برای پرتاب ماهواره‌شون. ایران به نظر در یک دوره تلاش کرد از موشک‌های خودش استفاده بکنه. فکر می‌کنید این که از موشک‌های یک کشور دیگه که تجربه بیشتری داره مثل روسیه استفاده بکنه چقدر میتونه به صنعت ماهواره ایران کمک بیشتری بکنه؟ بله، ببینید اون مسیری که جمهوری اسلامی پیش گرفته که در حقیقت یک مسیر هم نیست، 2 مسیر متفاوته. در وزارت ارتباطات ماهواره‌های در حقیقت پژوهشی ساخته میشه و در وزارت دفاع ارسال میشه به مدار 500 کیلومتری که یک مسیره، و همینطور نیروی هوافضای سپاه برای خودش موشک قاصد داره و ماهواره نور که کاربرد نظامی داره. این 2 تا مسیر مسیرهایی هستند که مسیر اول در جهت توسعه فناوری‌های آیتی، در این حال پوششی برای اون ماهواره برای وزارت دفاع. برنامه سپاه هم که خب اساسش ماهواره بر سپاه هست. می‌بینیم که وقتی ماهواره‌هایی مثل ماهواره نور 1 در مدار قرار نمیگیره، با این حال فرماندهان سپاه ابراز خوشحالی و موفقیت پروژه میکنن که در حقیقت نشون میده که اینها مرحله اول و دوم موشک مد نظرشونه. اما این مسیر کاملا متفاوتیه. چنین مسیری خیلی کمک میکنه در توسعه فناوری‌های فضایی که کاربرد غیر نظامی دارن. این مسیر حتی از زمان پیش از انقلاب هم با سفارش ماهواره زهره به ایتالیا پیگیری شده بود که متاسفانه به دلیل مشکلاتی که پس از انقلاب پیش اومد اون مسیر متوقف شد. یه همکاری هم با چین قرار بود شروع بشه که در این زمینه باز هم متوقف شد. اما اتفاقی که اینجا افتاده، ایران به یک مرکز پژوهشی در روسیه، مرکز در حقیقت پژوهش‌های علمی الکترومکانیک روسیه، سفارش ساخت یک ماهواره رو داده که نمونه‌های روسیش از سال 2017 در حال کار هستن. بعد اون ماهواره با استفاده از موشک سایوس که میتونه این رو حمل بکنه در مدار قرار گرفته. این امکان رو به ایران میده که با توجه به اینکه مرکز کنترل در ایران قرار داره، بخش دیگه‌ای از فناوری‌های فضایی که شامل کنترل و ارتباط با ماهواره، ارسال فرامین و سنجش از راه دوره در ایران توسعه پیدا کنه. بنابراین اینها کمک میکنه به توسعه استفاده غیر نظامی از ماهواره در فعالیت‌های روزمره شهری. البته این همه ماجرا نیست. از این ماهواره میشه استفاده نظامی کرد. ممنونم از شما مهدی سارمی فر، روزنامه‌نگار علم و تکنولوژی از کانادا با ما. پلیس فدرال آمریکا در مورد تهدیدات جمهوری اسلامی و عملیات‌های نظامی و اطلاعاتی ایران هشدار داده. عملیات‌هایی که به گفته آمریکا هم جان شهروندان آمریکایی رو تهدید می‌کنه و هم علیه زیرساخت‌ها و امنیت ملی آمریکاست. FBI میگه که ایران در حوزه‌های گوناگونی از سایبری گرفته تا جاسوسی، آدمربایی و خرابکاری‌های بین‌المللی جامعه جهانی رو تهدید می‌کنه.
سمیرا قرایی از کاخ سفید با ماست. هنوز که نیست، البته فقط کالر بار داریم میبینیم. امیدوارم تا لحظات دیگه بتونه به ما بپیونده. همونطور که بهتون گفتم، پلیس فدرال آمریکا یا FBI در گزارشی گفته که نگران اقدامات سایبری، جاسوسی و آدمربایی جمهوری اسلامی در ایالات متحده آمریکاست. به یاد دارید همین چند هفته پیش بود که پلیس فدرال آمریکا در مورد یک مظنون که در نزدیکی خانه مسیح علی نژاد، روزنامه‌نگار شناخته شده ایرانی، عکس برداری می‌کرد و در اونجا حضور داشت، ابراز نگرانی کردن. هنوز پرونده او باز هست و مشخص نیستش که به چه قصدی در اطراف خانه مسیح علی نژاد بوده. اما این گزارش جدید FBI هست در مورد فعالیت‌های جمهوری اسلامی در خاک ایالات متحده آمریکا که پلیس فدرال آمریکا میگه نگران هست که مربوط به اقدامات سایبری، جاسوسی و آدمربایی باشه. متاسفانه هنوز ارتباط ما با سمیرا قرایی برقرار نشده. اگر بتونیم در ادامه برنامه به او باز می‌گردیم. خبرگزاری تسنیم نزدیک به سپاه پاسداران گفته ایران اولین سفارش رسمی واردات با رمز ارز رو به ارزش 10 میلیون دلار به ثبت رسونده. معاون وزیر صنعت، معدن و تجارت گفته تا حدود 2 ماه دیگه استفاده از ارزهای دیجیتال و قراردادهای هوشمند به طور گسترده در تجارت خارجی با کشورهای هدف مورد استفاده قرار میگیره. گلاره هان از استودیوی دیگر ما در واشنگتن قرار هست که او هم تا لحظات دیگر به ما بپیونده اگر بتونن این ارتباط رو برقرار بکنن. همکارانم همونطور که بهتون گفتم، ایران میگه که چیزی حدود 10 میلیون دلار تراکنش داشته با شرکای تجاری خارجی برای یک معامله بین‌المللی به جای استفاده از نظام بانکی که میدونه تحت فشارهای بین‌المللی و تحریم‌های ایالات متحده آمریکا، استفاده از اون برای جمهوری اسلامی با مشکلات زیادی برقرار هست، مثل مشکلات فنی ما اینجا در استودیو. نمیدونم اگر گلاره هان رو داریم یا نه، فکر میکنم نداریم. میریم به خبر بعدی. باز هم اینجا در آمریکا رقابت‌های مقدماتی درون حزبی امروز سه‌شنبه در 4 ایالت ویسکانسین، مینسوتا، کنیتیکت و ورمانت برگزار میشه. در ویسکانسین دموکرات‌ها رقیب نهایی خودشون رو برای رقابت با سناتور جمهوری‌خواه و طرفدار ترامپ ران جانسون تعیین میکنن. جانسون پیش از این گفته بود مایل به شرکت در انتخابات نیست، اما تردید داره که دموکرات‌ها بتونن کاخ سفید و کنگره رو اداره کنن به خوبی. در همین ایالت 2 نامزد جمهوری‌خواه هم در انتخابات فرمانداری رو روبروی هم قرار میگیرن. خانم ربکا کلیفیش از سوی مایک پنس و جریان اصلی حزب جمهوری‌خواه حمایت میشه و تیم مایکلز هم از حمایت دونالد ترامپ برخورداره. به نظر میرسه که نتایج انتخابات در ایالت ویسکانسین اهمیت خاصی داره و نتیجه نهایی به انتخابات فرماندهان این ایالت گره خورده. آرش غفوری، تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو با ماست، چطور داره پیش میره امروز؟ من یه دونه انتقاد بکنم از تیم منچستر یونایتد. همیشه دارن میبازن اینا. من طرفدار سالهای منچستر من نمیدونم این بازی که دفاعش از کجا آورده. بگذاریم. ویسکانسین خیلی مهمه. ویسکانسین اینو شارژت می‌کنیم ما امروز تبلیغات، چون هیچ جوری نمیتونی ربطش بدی به انتخابات. من عصبانی بودم با از برایتون هم باختن اینا از برایتون هم باختن، هم بازی اول فصلشون. همیشه دارن چند سال اینجوریان. بگذاریم. ویسکانسینو تو گزارشتون هم بود دیگه. ویسکانسین خب انتخاب فرمانداریش مهمه برای اینکه دوباره تمام جریان اصلی حزب پشت یه نفر، خانم کلیفیش، از اون بعد تیم مایکلز، آدمی که همینجوری اومده بالا با آقای ترامپ ازش حمایت میکنه و خب شانس ایشون الان بالاتر تو نظرسنجی آقای کلیفیش، آقای تیم مایکلز که بتونه انتخابات رو ببره. در این حال سناتور ران جانسون، ببین سناتور ران جانسون سناتور آسیب پذیرترین سناتور جمهوری خواهی که امسال توی رقابت‌ها شرکت میکنه. دموکرات‌ها برای اینکه بتونن اکثریت مجلس سنا رو نگه دارن احتیاج دارن که اینجا رو ببرن. این ترجیح میدن اینجا رو ببرن. جمهوری‌خواه برای اینکه بتونن مجلس سنا رو از اختیار دموکرات در بیارن احتیاج دارن که ران جانسون بتونه برنده بشه. رقیبش ماندلا بارنز که معاون فرماندار هست همکنون، یا آمریکایی آفریقایی تبار، کسیه که میتونه با ایشون رقابت کنه. با توجه به اینکه آقای ران جانسون توی نظرسنجی‌ها هم محبوبیتش پایینه و آقای ماندلا بارنز محبوبیتش بالاست، رقابت خیلی نزدیکی خواهند داشت. البته جانسون سال 2016 هم همین مشکل رو داشت، یعنی بازم عقب بود تو نظرسنجی‌ها اینا، ولی تونست موفق بشه. حالا باید ببینیم امسال چه اتفاقی میفته واسش. یه اتفاق جالبی که چند هفته پیش هم با هم حرفش رو زدیم این بود که به نظر میاد در بعضی موارد
بعضی از دموکرات‌ها از جمهوری خواهانی مثلا دفاع میکنن که فکر میکنن که شاید شانس مثلا رقیب طرفدار ترامپ رو به هم بزنن و برعکسش هم البته میکنن. این به نظر داره پررنگ و پررنگ‌تر میشه الان. آره دیگه، ببین کاری که دموکرات‌ها میکردن و البته امسال برای اولین بار به این معنی که توی تبلیغات انتخاباتیشون از کاندیداهای تندروتری که بیشتر طرفدار ترامپ هستن از اون حمایت میکردن تو انتخابات مقدماتی جمهوری‌خواه، با این توجیه که اونا اگه بیان بالا انتخابات کاندیدای دموکرات شانس بیشتری برای بردن داره. هفته پیش مثال خیلی واضحش بود که در موردش صحبت کردیم توی ایالت میشیگان منطقه 3 آقای گیبز از طرف آقای ترامپ انتخاب میشه و برنده میشه. توی فرماندار پنسیلوانیا همینطوره، همین اتفاق افتاده. توی انتخابات سنا در پنسیلوانیا تا حدی، تو میشیگان همینطور. همین حمایتی که میگن، البته خب این توی حزب دموکرات باعث انتقاد هم شده. سناتور پیشین هارت، سناتور خیلی معروف از کلرادو و بخشای دیگه از دموکرات، ولی بعضی دموکرات‌ها هم این کار میکنن. مثلا تو همین ایالت وایومینگ دارن از خانم لیز چینی دفاع میکنن، حمایت میکنن. اونو که گفتن که شما برین، برای اینکه قوانین ایالت اینجوری که شما در برخی از ایالت‌ها شما اگه مثلا ثبت نام کردی حزب دموکرات باشین دیگه باید دموکرات رای بدین. همه ایالت البته اینطوری نیست. آره بعضی میگن، مثلا تو نیویورک پسر و داماد آقای ترامپ تو انتخابات سال 2016 تو مقدماتی نمیتونستن رای بدن برای جمهوری خواهان چون ثبت نام کرده دموکرات بودن. تو برخی از ایالت‌ها شما روز رایگیری هم میتونید، خود آقای ترامپ هم یه دوره دموکرات، یه دوره هم ایندیپندنت شد بعد جمهوری خواه شد. یه زمان ایالت‌هایی هستن که شما به عنوان فردی که می‌خواید رای بدین میتونین همون روز پارتیتون عوض، حزبتون عوض کنین. من میگم من دموکراتم ولی همون روزی که میخوام برم رای بدم میگم جمهوری خواهم که به کاندیدای جمهوری خواه رای بدم. الان پیشنهاد کردن بهشون که بیاین دموکرات‌ها خودتون روز رایگیری تو وایومینگ که هفته دیگه هم هست، خیلی هم مهمه و اصلا حیثیتی هم برای آقای ترامپ هم استابلیشمنت حزب جمهوری خواه که حزبتون عوض کنین، به خانم چینی رای بدین که خانم چینی بیاد بالا و انتخاب خانم چینی هم دیگه شمشیر کاملا از رو بسته علیه آقای ترامپ. آره دیگه، این ویدیویی که پدر خانم چینی، دیک چینی که خب معاون رئیس جمهور بود و از در دولت‌های مختلف جمهوری خواه سمت‌های خیلی بالا و در وزیر و معاون وزیر داشت، یه ویدیویی داد بیرون به شدت از آقای ترامپ انتقاد کرده. تو اون ویدیو تقریبا گفت آقای ترامپ آدم شیاده. توی اون ویدیو ایشون گفته و ببین ببخشید حرفتو قطع می‌کنم، این حالا آقای آرامش میگفتش که نگید یورش، ولی بالاخره با حکمم که نگرفتن، رفتن دم خونه آقای ترامپ دیگه. این که رفتن خانه آقای ترامپ ماموران فدرال و این مدارک رو گرفتن و الان دیگه خیلی روشن هستش که وزارت دادگستری دنبال یک پرونده کیفری هست علیه رئیس جمهوری سابق آمریکا. فکر می‌کنید چقدر تاثیر میذاره روی حمایت جمهوری خواهان، یک، و دو احتمالاً روی همین انتخابات میان دوره‌ای؟ ببین از همون زمانی که بحثش مطرح شد، یعنی اولین بار که بحثش مطرح شد آقای تامسن که رئیس کمیته 6 ژانویه است، از ایالت میسیسیپی هم هست، فکر کنم آمریکای آفریقای تبار، ایشون تنها کسی بود توی اون گروه که گفته بود که وظیفه ما به عنوان این کمیته این نیست که بگیم باید آقای ترامپ رو حالا بررسی حقوقی برش انجام بشه یا نشه، ما فقط گزارش میدیم. برخی از افراد در اون کمیته از جمله خانم لیز چینی که جمهوری خواه یا آدم کینزینگر که ایشون هم جمهوری خواه به استیضاح ترامپ هم رای داده، اینا گفته بودن که نه، باید ما حتی اعلام جرم بکنیم، بعد دادستان عالی هم بره پیگیری جرم بکنه علیه آقای ترامپ. حالا از اون زمانی که بحث مطرح شد، بحث‌های دیگه مطرح شد که آقای ترامپ برای اینکه از این جلوگیری بکنه بهتره که کاندیداتوری خودش رو زودتر اعلام کنه. یعنی 2 سال قبل از اینکه اصلا به رقابت‌ها اصلا جالب می‌شد اگر اعلام می‌کرد. در عجبم که آیا FBI میرفت یا نه. اعلام کردن و نکردنش 2 تا چیز داشت، یعنی تبعات هم مالی داشت واسه کمپینش، هم تبعات حقوقی داشت. این اتفاق باعث شده که ولی خب اینا دوباره کردن و رفتن، این اتفاق افتاد. من به نظرم فکر می‌کنم حزب جمهوری خواه رو پشت آقای ترامپ متحدتر می‌کنه، مگر اینکه چیز خاصی بدونن پیدا بکنن. این در حالت عادی اگه همین چیز نرمال پیش بره پیدا نکن که حتی یه جورای رسوایی هم برای دولت خیلی واسهشون بد خواهد بود. ممنونم از سارش غفوری، تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو با ما. خب برگردیم به خبری که کمی پیشتر بهتون گفتم در مورد گزارشی که پلیس فدرال آمریکا FBI در مورد تهدیدهای جمهوری اسلامی و عملیات‌های نظامی و اطلاعاتی ایران داده و هشدار داده در مورد اونها. همکارم سمیرا قرایی حالا به ما پیوسته. سمیرا بیشتر به ما بگو که چه هست این تهدیدها؟ آیا به مورد مشخصی اشاره کرده پلیس فدرال؟
این چیزی که FBI منتشر کرده یک گزارش سالانه است از اینکه جمهوری اسلامی ایران به چه نحوی داره تهدیدات خودش رو در علیه دولت آمریکا، حالا چه در خاک آمریکا چه خارج از خاک آمریکا پیش میبره. یکی از نکات مهمی که در گزارش امسال FBI در رابطه با تهدیدات جمهوری اسلامی ایران وجود داره این مسئله است که میخوام فرداد من بعد این رو درست بکنم، واقعا متاسفم. این هستش که از جنبه‌های گوناگونی جمهوری اسلامی ایران تهدیدات خودش رو متوجه آمریکا کرده. یعنی فقط در یک مورد خاص تهدیدات جمهوری اسلامی علیه آمریکا به یک مورد خاص خلاصه نمیشه. چه در حوزه حملات سایبری جمهوری اسلامی یک تهدید هست برای ایالات متحده، هم در حوزه جاسوسی، در حوزه اینکه بخواد در کشورهای خارجی از جمله ایالات متحده تاثیرگذاری سیاسی انجام بده. برای آدمربایی جمهوری اسلامی ایران در خاک آمریکا برنامه و طرح داشته. گذشته از این علیه زندانیان دوتابعیتی هم در گزارش FBI قید شده، اشاره شده به اینکه جمهوری اسلامی ایران چطور در خاک خودش شهروندان آمریکایی رو بدون داشتن یک دلیل منصفانه محکمه پسند وارد زندان کرده، به زندان انداخته و به این هم بسنده نکرده، وارد خاک آمریکا شده و در خاک آمریکا هم قصد داره که به شهروندان آمریکایی ضربه بزنه و موردی است که اینجا اگر که خب این گزارش FBI رو مطالعه بکنید قطعاً شما رو به یاد پرونده مسیح علی نژاد میاندازه، با وجود اینکه نامی از مسیح علی نژاد نیامده، اما جایی که در رابطه با آدمربایی صحبت میشه یادآور پرونده مسیح علی نژاد هست و گذشته از این موارد یک پرونده دیگر هست که در گزارش FBI به روشنی بهش اشاره شده و نقل قولی از کریستوفر ری درش آمده، مدیر FBI، که اشاره میکنه به یک حمله سایبری که جمهوری اسلامی ایران در تابستان سال گذشته سال 2021 تصمیم داشت که در بوستون انجام بده. یک بیمارستان کودکان رو مورد هدف قرار داده بود. FBI زودتر متوجه شده بود، کارمندان این بیمارستان رو بهشون اطلاع داده بود و خودشون رو آماده کرده بودند که با حمله جمهوری اسلامی ایران مقابله بکنند. از روبروی کاخ سفید با ما و به این ترتیب میرسیم به پایان برنامه 24 امشب. برنامه رو با تصاویر زنده از امارت دونالد ترامپ در فلوریدا مار-ا-لاگو به پایان میبریم.